what they do, and we've been able to do some great things. I want to get into, because you have a venture capital. خب شما یک ونچر کپیتال دارید، شرکتی که در واقع میره و استارتاپ‌ها رو چک میکنه، پلنشون رو بررسی میکنه و توشون سرمایه‌گذاری میکنه. یه شرکت این شکلی شما دارید. Or is it a fund? Yeah, venture capital, yes. Okay. Yes. So you're a venture capitalist. Correct. Yeah. بنابراین شما یک ونچر کپیتالیست هستید. یک کسی که در واقع کسی که این کارو میکنه میگن ونچر کپیتالیست. Yes. Okay, I've heard of that phrase before. Yes. You're a venture capitalist, and what does a venture capitalist do? Yeah. و حالا به من بگو ونچر کپیتالیست چی کار میکنه؟ از زبان خودش میپرسه. So the hedge fund, of course, that's one. Okay, yes, that was it. So you have a hedge. میگه خب اون جریان هج فاند که خب کاملا جدا هست. Hedge fund. Correct. And venture capital, is it the same? میگه که پس تو یک هج فاند داری و یک ونچر کپیتالیست، ونچر کپیتال. They're different. They're totally different. میگه این دوتا یکی هن یا متفاوتن؟ میگه این دوتا کاملا متفاوت هستن، دوتا چیزن. Totally different. A hedge fund is the entity where someone there's disclosures, all these type of things where we tell you what we're going to do with your assets. میگه هج فاند جاییه که قرارداد میبندیم و به فرد میگیم که اوکی شما اگر بیای پول تو بیاری اینجا، ما با پول تو چه سرمایه گذاری انجام میدیم، چه کارهایی میکنیم که تو بتونی پولت بیشتر بشه، در واقع سود بیاد رو پولت. And we grow those assets through different strategies. Got it. So hedge fund, I say, okay, you have a hedge fund and you're saying, hey David, I have this hedge fund. If you invest $1,000. میگه اوکی پس هج فاند این شکلیه. شما مایک سیمز میگه که من هج فاند دارم دیوید و منم مثلا میام یه پولی اونجا میذارم. This is what we're going to do with the $1,000. مثلا $1,000 من اونجا سرمایه گذاری میکنم. شما هم میگی که ما با این $1,000 مثلا میایم اینجور سرمایه گذاری انجام میدیم، این استراتژی مونه و به این شکل سود میتونیم بگیریم. Potential returns coming or whatever. Correct. Potential returns, you know, of course the legal stuff is. میگه اوکی پتانسیل درآمدی رو به شما میگیم و البته از لحاظ قانونی ما باید سلب مسئولیت ها و اون مسائلی که بهش میگن دیسکلیمر اونها رو هم میگه باید انجام بدیم، مثل که نتایجی که در واقع تا امروز بوده ممکنه تکرار نشه، تا امروز هر چی بوده ممکنه از امروز بعد متفاوت باشه. You know, you can't base on what happened last year, what's going to happen this year. Conditions change every day. شرایط هر روز میتونه متفاوت بشه. Etc. We do have a great track record though. So میگه ولی با این وجود ما در واقع یک سابقه خیلی درخشان داریم تو این زمینه که ما بهش افتخار میکنیم این سابقه‌مون رو. So what I've invested in was your hedge fund. Correct. Yes. میگه دیوید میگه پس اون چیزی که من سرمایه گذاری کردم پیش تو توی هج فاند تو بود، درسته؟ Correct. It's so crazy. I'm just learning what it is. میگه که آره و دیوید میگه که اوکی این یک کوچولو شاید جالب باشه برای بقیه که من تازه میفهمم اصلا کجا سرمایه گذاری کردم، ولی خب دلیلش رو میگه اعتمادی که داشته به کسان دیگری که نتیجه گرفته بودن، به شرکتی که اونجا سرمایه گذاری کرده. Only because I have some friends that all invested in the hedge fund. Correct. میگه من این کار کردم به خاطر اینکه دوستایی دارم که اون دوستام همه تو هج فاندی که شما داری سرمایه گذاری کرده بودن، خوشحال بودن، مثبت بودن و خب من هم اومدم این کارو کردم. در واقع دلیلش این بوده. And one of my buddies, he told me about it 2 years ago. یکی از دوستای صمیمیم 2 سال پیش به من گفت راجع به هج فاند تو. And he was like, "Yeah, man, my buddy Mike, I put in 50,000 or something like that." I was like, میگه من گفت من 50,000 تا گذاشتم تو هج فاند. At that point I was like, "Man, I could probably do 25,000." Right. He's like, "Man, I can see if I can get you in. It's all good." And I just never followed up. Right. میگه آره منم تو ذهنم عدد 25 تایی بود اون زمان مثلا بذارم، ولی خب دیگه من پیگیری نکردم. That 50,000 probably turned into $1 trillion. میگه 50 تای اون میدونم الان تریلیون دلار شد. حالا در واقع میگه یعنی خیلی پول رفته روش، اینو میدونم. Well, whatever he put in. But this time around, when you started talking about it, I didn't understand it, but I trusted it only because I trusted your company and I trust. میگه این سری که به من گفت و حالا صحبتش شده بود، من بازم نفهمیدم چی به چیه، ولی اون دوستم رو و نتایجی که اینا گرفته بودن و شرکتی که تو داری رو من اعتماد کردم بهش. All the other people that invested, all my friends, and it was like a little fear of loss. Like, yo, y'all not gonna get this bro out. Right. So hedge fund, I'm up 60%, which is in what is it, maybe in 2 months?
میگه توی بحث هج فاندی که تو داری، من توی 2 ماه گذشته 60% سود کردم الان. Month and a half? Yeah. 1.5 ماه. Which is crazy. و این دیوانه کننده است. It's nuts. And then, like I said, that's one of the quote unquote higher risk strategies. و اینجا آقای مایک سیمز میگه که نیاز هست که اینجا بگم اون جایی که تو سرمایه‌گذاری کردی الان توی در واقع های ریسک هست، یعنی استراتژی متفاوتی هست برای افراد متفاوت زمانی که بحث هج فاند هست و سرمایه‌گذاریشون هست که ما مثلا میگم باشون صحبت میکنیم، خودشون در جریان هستن، رضایت خودشون هست و ما وارد مثلا ریسکای بالا میشیم که خب ریسک بالا سود بالا داره و در واقع اگر تو تونستی تو 1 ماه و نیم 2 ماه روی پولت 60% اومده به خاطر اینه که تو این استراتژی اومدی واسه. So it is a higher risk? It is. But y'all haven't lost in that long. میگه که یعنی این ریسکش بالاست این کاری که من کردم. میگه آره، میگه پس تو چرا هیچ وقت تو این قضیه ضرر نکردی تا حالا؟ یعنی we haven't. There are losing days, but no losing months. میگه روزهایی هست که ما توی ضرر میکنیم ولی استراتژی ما این شکلیه که ما ممکنه روزی رو از دست بدیم ولی هیچ ماهی رو از دست نمیدیم. یعنی استراتژیمون بر مبنای این شکلیه که ما هیچ ماهی رو نباید از دست بدیم و ماها رو مثبت باید ببندیم ولی بعضی روزها میتونه منفی بسته بشه. And again, that's part of trading. You know, you may have a day where there's a 10% loss. توی تریدینگ میگه یه روزی ممکنه یه 10% تو ضرر بکنی. And some people have a heart attack with it. بعضی زمان ممکنه سکته قلبی بکنن اون روز. See that, but it's in trading, the good thing about it is in one of the markets we trade in, which is the foreign exchange market. توی یکی از مارکت هایی که ما ترید میکنیم فارین اکسچنج یا همون جفت ارزها، that can happen and then over the next 2 days you made that up and then of course the profits continue. این ممکن اتفاق بیفته ولی تو 2 روز بعدش تو میتونی جبران بکنی و باز هم سودآوری و مثبت بودن ادامه پیدا بکنی. So with your hedge fund, you pretty much decided to create a company where you have experienced traders, I guess. Correct. میگه بنابراین تو با هج فاندت شرکتی هست که تو یه سری از تریدرهای خیلی حرفه‌ای رو استخدام کردی و در واقع تریدرهای با تجربه و شروع کردی با پول کار کردن و سودآوری کردن. They take the money, trade it. اونها با اون پولایی که اونجا وجود داره ترید میکنن. And then bring you a return back. Correct. و سود برمیگردونن. But you can do a hedge fund in anything. It doesn't have to be. Correct. و در واقع میگه با این پولی که تو این هج فاند هست یا این هج فاند میتونه هر فعالیتی رو انجام بده. درسته؟ فقط مجبور نیست که بیاد جفت ارز معامله بکنه. All kind of hedge funds. Correct. Got it. And there's different strategies, و میگه که اضافه میکنه حتی استراتژی‌های متفاوتی هم اونجا وجود داره. I'll give you another tip here. اینجا یه نکته دیگه هم من گوشزد میکنم به. That say there's someone that is 70 years old. میگه فرض کن یه نفری 70 سالشه. And they are retired. و این شخص بازنشسته شده. They are on a fixed income and they say, well, I've got this $150,000. فرض کنیم که اونا توی دوران بازنشستگیشون یه حقوق ثابت براشون در نظر گرفته باشه، همون حقوق بازنشستگیشون، و $150,000 هم نشست جمع کرده تا امروز و این رو هم داره. That needs to last me for a long, long time because و اون شخص میگه که این 150,000 تا همه داشته منه و این باید بر من همیشه بمونه، نمیتونم ریسک کنم روش. I'm retired now. I would not suggest to that person a strategy like your strategy. میگه من به اون شخص هیچ وقت استراتژی رو پیشنهاد نمی‌کنم مثلا مثل استراتژی که تو الان داری پولتو گذاشتی و سود میگیری. Because even though that there's no losses. میگه دلیلش اینه که حتی با وجود این که ضرری اونجا وجود نداشته، شاید هم نداشته باشه. And that track record continues for you. و رکوردی که ما تو سالهای سال داشتیم در واقع گذشته‌ای که شرکت من داشته نشون میده اینو و این ادامه داره. Years now. سال هاست که من ضرری نداشتم و مثبت بودم. In the back of my mind subconsciously, I know that it's a possibility. میگه من توی ناخودآگاهم میدونم که امکان وجود داره برای اینکه یهو اتفاقی بیفته. Okay. Very small possibility because ممکنه خیلی این احتمال ریز باشه ولی وجود داره. The risk management parameters are off the charts. و دلیلش هم این که خیلی این احتمال پایینه، اینه که ما ریسک منیجمنتمون، مدیریت ریسکمون فوق العاده یونیک و منحصر به فرده. But that person should not be in that type of strategy. ولی اون شخص نباید توی استراتژی که مثلا برای تو در نظر گرفتیم باشه. Because if that small lightning strike does happen,
به خاطر اینکه اگه اون احتمال خیلی خیلی ریز رعد و برق بشه و نمیدونم دنیا عوض بشه و یه دونه دکمه جایی زده بشه الا به هر دلیلی اتفاقی براش بیفته chance of getting struck by lightning or, you know, small. But you can get but struck it by can, lightning. you know, if you're walking out there, whatever, pushing a buggy in an open field, you might have Right. And it still might, but the chance are still small. Your head and you hold it in the air like and with that being said, the chances are still small. But راجب این که چقدر اون شانس واقعا یعنی اون احتمال پایینه ولی به هر صورت when you're dealing with someone else's funds, میگه ولی وقتی شما با پول یکی دیگه دارید کار میکنید you have to think about it from that person's perspective. شما باید به این پول از دید اون آدم نگاه کنید. And I know that person is not David. و من میدونم اون شخص دیوید نیست، تو نیستی. That person will never go earn that money again. اون شخص هیچ وقت شانس این که یک بار دیگه اون 150,000 تا رو تو زندگیش به دست بیاره نداره، چون به هر حال بازنشست شده و دیگه نمیتونه برگرده به کار قبلیش. Because they can't go say as a school teacher. They can't go teach school again. اون آدم اگر معلم یه مدرسه بوده تا امروز و امروز بازنشست شده، اون که نمیتونه برگرده به اون مدرسه و دوباره مثلا معلم مدرسه بشه. And if they're still teaching school, they will never earn that money back again. و حتی شاید اگر ادامه بده تدریس تو مدرسه، شاید هیچ وقت این پولو بازم نتونه جبران کنه اگر اتفاقی براش بیفته. Whereas if you were to take $100,000 loss, you know, the following month, you know, you're back. It's not gonna. ولی یه شخصی مثل تو اگر این ماه $100,000 ضرر بکنه، ماه بعد با درآمدی که داره شاید برگرده. You know, blow up your entire lifestyle. و این همه زندگی تو رو از بین نمیبره این ضرر. You never invest money that you can't afford to lose anyway. اونم دیوید گفت قانون اینه تو هیچ وقت پولی رو که نمیتونی از دست بدی نباید سرمایه‌گذاری کنی. That's what you tell everyone. میگه این چیزی است که در واقع مایک میگه این جمله چیزی است که به همه میگیم ما. And in that situation they can't afford to lose. They can't afford to. میگه و اون شخص معلم مدرسه که مثلا $150,000 همه داراییش هست و الان بازنشسته شده، این پول رو این شخص نمیتونه از دست بده. Lose it. Can't afford to lose. So we got other things that 3-4% a month. اینجاش خیلی جالبه. میگه برای ما یه استراتژی دیگه داریم که 3-4% در ماه یا مثلا 8% در ماه. اینو جوری میگه که میگه این دیگه مثلا دیگه مولا درزش نمیره، یعنی خیلی دیگه پایینه، خیلی دیگه سیفه، اصلا هیچ مشکلی هم نداره. این عددی که حالا توی شرکت اومگا دارن میدن که اونم همش رو همون موقع هم نمیدن، در واقع از نظر ایشون یه فضای کاملا متفاوت توی بیزینس اصلی خودش، هج فاند خودش، یک در واقع بازی خیلی شوخیه این شکلی که الان داره میگه. We got some things that are 8-10% a month. میگه یه سری چیزایی داریم که 8% در ماه هست. You know, my thing is as long as you're beating the bank, which is not hard to do. میگه که و این تو این بیزینس زمانی که تو بانک رو شکست میدی، یعنی عددی که میدی بیشتر از بانکه و این اصلا هم کار سختی نیست که درصدی بیشتر از بانک بدی، you're in good shape. و تو اوکی، تو میتونی مشتری داشته باشی تو این بیزینس. منظورش بیزینسی که افراد میان پیش تو سرمایه گذاری میکنن، تو میتونی باش کار بکنی و درصد بدی. مادامی که درصدی که میدی بالاتر از بانکه، میگه تو همیشه اوکی. و میگه که ما استراتژی هایی داریم که مدار درزش نمیره دیگه، خیلی سیف، هیچ مشکلی هم نداره. 3-4%، 8% در ماه هست و اون در واقع واسه افرادی که نمیتونن پولشون از دست بدن. But we got some things that are less risk, you know, very what میگه که بسیار ریسک پایین، methodical in how it's traded, خیلی جدی اون تو چارچوب، concentrated and focused. So بسیار متمرکز، اون تریدرها دارن روش کار میکنن. It's still hedge fund. Correct. Still میگه بازم تو همون چارچوب هج فانده. میگه بله. Still trading forex. Correct. هنوزم منظورش یعنی میگه هنوزم تریدینگ فورکس، یعنی ترید های فورکس هست. میگه آره این هست، ممکنه forex and we got other commodities and things of that nature. مثل کالاهای دیگه هم که توی حالا این بازار معامله میشه، اونها هم هست. It's just safer. Correct. میگه که یعنی امنیتش بالاست در واقع اونجا. میگه بله. Just different strategies because every person is different. میگه به هر حال ما استراتژی متفاوتی رو داریم برای اینکه افراد متفاوت هستن. You know, every person is different. Again, I don't know your personal situation, but I would. من مایک سیمز به دیوید میگه من شرایط دقیق مالی تو رو الان نمیدونم. I would think it may be a little different than one of the NBA players. میگه ولی قطعاً اگر قرار باشه راجع به تو فکر بکنم و یه مشتری دیگه، یه کسی دیگه باشه که از افراد ورزشکارای جهانی، سلبریتی‌های جهانی که تو NBA بازی میکنه باشه، قطعاً استراتژی که به تو میدم با استراتژی که به اون میدم هم متفاوته. That you know they again I don't know your situation. میگه اوکی یه بار دیگه بگم که من موقعیت مالی تو رو نمیدونم، ولی
but I know, these guys 30 million a year. میگه ولی میدونم مثلا این شخصی که تو NBA داره بازی میکنه 30 میلیون دلار در سال درآمدش. A little different. یه کوچولو با تو فرق میکنه. یه کوچولو فقط، زیادم نه. یه حالت در واقع تیکه‌ای میاد وسط اینجا. Just a little bit. یه کوچولو فقط. Just a little bit. Just a little bit. 2 years from now, it'll be the same. میگه میدونم 2 سال دیگه دوتا تو این همین، یعنی تو هم درآمدت میره بالا. But just a little bit. So everybody's situation is different. So میگه ولی در واقع هر کسی موقعیتش متفاوت هست. آقای دیوید در واقع درآمدش $1 میلیون در ساله، ولی حالا به هر حال به این شکل. That's what we do. Now the venture capital side. میگه اما ونچر کپیتال، اون یکی شرکت دیگه ای من که ونچر کپیتال هست و فرق میکنه با هج فاندم. تو ونچر کپیتال حالا من توضیح میده. Venture capital is taking a look at opportunities, vetting them. میره و موقعیت ها و در واقع بیزنس پلن های اونها رو ارزیابی میکنه، بررسی میکنه. And deciding if there's something that you want to invest in. و تصمیم میگیره که آیا میخواد تو اون استارت آپ یا تو اون بیزنس سرمایه‌گذاری بکنه یا نه. So is that an angel investor? میگه آیا این همون انجل اینوستر هست؟ یک اصطلاح دیگه است برای یه سری از سرمایه‌گذاری ها. انجل حالا به معنای فرشته است. انجل اینوستر یعنی یه فرشته، یه سرمایه‌گذار. میگه این هم مثل همونه. It's similar. شبیه. Similar. I think angel investing is a little different because از نظر من، از دید من، انجل اینوستینگ یه کوچولو متفاوت هست به این خاطر که again, this is my opinion. There's not. بازم تکرار میکنم این نظر شخصی من هست. There's not as much due diligence as I've seen from the angel investors I know. میگه با تجربه انجل اینوسترایی که من دیدم، اونقدی که مثلا مثل ونچر کپیتال که الان ما داریم برن وسط و ارزیابی کنن، پلن کار رو ببینن، چک کنن، بررسی بکنن، یه همچین چیزی نیست. اونها خیلی شبیه هستن به investors I know. They're almost it's a close walk between angel investor and hard money lender. Right. hard money lender. میگه تمام انجل اینوسترایی که من میشناسم خیلی در واقع شبیه هستن، میتونم بگم نزدیک هستن به هارد مانی لندر، به کسانی که هارد مانی لندر. اینم یه اصطلاح دیگه است به این معنی که فرض کن شما میای پیش یه دوستتون و میگی که من یه مثلا 100 میلیون نیاز دارم برای سرمایه‌گذاری، این سرمایه‌گذاری بیا تو انجام بده. اون میگه اوکی، یه خونه، یه چیزی داری بذاری رهن این قضیه، مثل بانک که به شما وام میده، یه چیزی در ازای اون وام ازت میگیره که اگر پولش طوری شد اونو برداره، که اونم در واقع ارزشش حتی بیشتر از اون پولی که به تو داده. هارد مانی لندر ها کسانی هستن که یه چیزی ازت میگیرن و یه پولی تو بیزنس سرمایه‌گذاری میکنن. میگه انجل اینوستر هم تو همین فضان، ولی ما میریم بررسی میکنیم. فضای کاری ما متفاوت هست. یک ونچر کپیتال وت یعنی بررسی کردن، ارزیابی کردن، بالا پایین اون پلن دیدن و تصمیم گیری میکنن که آقا بیان واسه سرمایه‌گذاری کنن یا نه. یه کوچولو با اونا خب فرق. So close walk. Venture capital is you're vetting things, and I got a team of people, and one person actually who heads that team, and she is an absolute animal. میگه من یک تیم دارم از افراد خیلی با تجربه که اینها حرفه‌ای هستن و یکی از اون لیدرهاشون، یکی از رئیس این تیم، میگه یک کسی از، حالا تو انگلیسی وقتی میگن she is an animal خب یعنی حیوان، ولی معنای مثبت، یعنی این آدم خیلی خفنه، قولیه واسه خودش. حالا اینجا کلمه رو عوض میکنه. That's probably not a good word. میگه شاید این کلمه animal اینجا کلمه درستی نیست. But she would understand. Yeah, she's a beast. She's a beast. میگه این خانم یک هیولاست، یک در واقع قوله، انقدر حرفه‌ای. She is the best. اون بهترینه. At vetting and digging into companies. که در واقع تو زمینه این که یک شرکت رو چکش بکنه، بررسیش بکنه. And saying, hey Mike, pay attention to this. و بگه که مایک بیا یه نگاهی به این شرکت و پلنش بنداز. Man, I tell you, attracted her. میگه از کجا پیداش کردی اینا؟ میگه من بهت گفتم بارها I attracted her، یعنی من جذبش کردم تو زندگی. یکی از بزرگترین الگوهای در واقع ایشون، خدمتتون عرض کنم که آقای باب پراکتر هست و موضوع سیکرت و راز و جذب اینا خیلی تو این شخص زیاده.
و میگه که این شخص رو هم من جذبش کردم. Attracted her. It was a bad meeting. میگه یک جلسه خیلی بدی بود که تو اون جلسه یه اتفاقاتی افتاد و نتیجه اون جلسه این بود که من با این آدم آشنا شدم. A bad meeting. Someone invited me to a meeting. یه نفری منو به یک جلسه دعوت کرد. On a yacht in Miami. توی میامی، توی کشتی، توی یات یه جلسه ای رو ست کردن و منو دعوت کردن. Had, said all these different things and I didn't trust the person. خیلی چیزا رو گفت اونجا. من اون شخص رو بهش اعتماد نکردم. But something told me to go to the meeting. ولی در واقع قبل از اینکه به اون جلسه برم اعتماد نداشتم، ولی یه چیزی حسی درون من گفتش برو. And because I might meet someone else because that's just how things happen. به خاطر اینکه خب ممکنه تو یه نفر دیگر رو ملاقات کنی و این نحوه اتفاق افتادن اتفاقات در زندگیه. When you're looking to attract certain relationships and خصوصا زمانی که تو دنبال این میگردی که جذب کنی. I decided to go and من تصمیم گرفتم که برم. I met her there. I was impressed. من این خانم رو اونجا ملاقاتش کردم و واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم. Her team. What side was she on? Was she on the side of the person pitching? Correct. She was. میگه اون طرف کی بود؟ اون طرف اون شخصی بود که اومده بود تو رو پرزنت کنه برای اینکه توی شرکتش سرمایه‌گذاری بکنی یا اینکه نه سمت تو بود؟ میگه نه سمت اون پرزنتوره بود. And that person didn't tell her the correct things about me. میگه و اون شخصی هم که این خانم رو در واقع تو اون جلسه دعوتش کرده بود راجع به من اطلاعات صحیح نداده بود بهش. They thought that they were coming to, pitch me an idea. اونها اومده بودن که یک ایده ای رو با من در میون بذارن. To invest in that person's که من تو شرکت اون شخص سرمایه‌گذاری کنم. Company, but they didn't tell that person didn't accurately portray our relationship. ولی اونها ارتباط من با اون شخص رو درست تصویر نداده بودن به اینها. And so we all figured it out pretty quickly. ما دقیقاً تو همون جلسه متوجه همه چی شدیم. During the meeting. And he was telling her that y'all was like super cool or something. We were میگه بهشون گفته بودن که تو یه آدمی هستی که سوپر کول، یعنی میای اونجا مثلا اونجا پولو میدی بیرون، مثلا پولو سرمایه‌گذاری می‌کنی، آدم خیلی باحالی، مثلا زیاد گیر نیست، اینجوری گفته بودن بهش. Super close and he knew for a fact that I was going to come to the meeting. I'll be ready to write a check for. میگه طرف اینجوری فکر کرده بود که من میام اونجا و خیلی هم استقبال میکنم و هم اونجا یه چک 12 میلیون دلاری رو برای سرمایه‌گذاری می‌نویسم. $12 million and with very little information because I knew him so well. اینجوری بهش گفته بودن که رابطه من و اون شخص خیلی قویه، درسته که اینجوری نیست. Blah blah blah. Which no, I wouldn't have walked into an open bank vault with this guy. میگه ولی من واقعیت اینه که با اون شخص به یک بانکی که باز هست، یعنی با اون شخص توی بانک هم نمیرفتم قدم بزنم، یعنی قدم زدم توی بانک هم باش نمیرفتم، استعاره از این که اصلا بهش اعتماد نداشتم. So but again I went to the meeting. We had a great time. Food was good on the yacht. And میگه به هر حال من جلسه رو رفتم، بودیم، غذا خیلی خوب بود تو اون جلسه. But we just connected, she and I and her team, her colleagues that she had with her, great guys as well. میگه بنابراین ما ارتباطمون رو با اون خانومه و تیمش حفظ کردیم. We went to dinner and drinks that night. همون شب رفتیم بیرون، یه نوشیدنی با هم داشته باشیم. Without the guy. Because بهش میگه که بدون اون آقاه، میگه آره بدون اون آقاه. We knew, we like, let's connect. And میگه که یه حسی تو ارتباط اولیه بود که انگار ما هر دو طرف میدونستیم که ما برای همیم، یعنی ما میتونیم کار بکنیم. And from that point on, man, I was like, okay, this is what I need. I need someone like this to start vetting different opportunities. و میگه من اونجا صحبت‌ها شروع شد و من گفتم اوکی من نیاز دارم به کسی که بتونه موقعیت برای من بدزده. And if she doesn't give me the okay, I don't even take a look at it. و الان شرط اینه اگر این خانم که رئیس این در واقع دپارتمان من هست اگر به من اوکی یه پروژه رو نده، من حتی نگاه به اون پروژه نمی‌کنم. I trust her 100%. Well, let me 100% بهش اطمینان دارم تو این زمینه که کارشو خوب بلده. ask you this though, because she was on the guy's team. I'm guessing it wasn't a good investment. میگه ولی خب این خانومه تو اون جلسه طرف اون آقایه بود دیگه، اون این سرمایه‌گذاری خوبی نبود. She get into that. چطور خانومه خودش درگیر اون
جلسه شده بود. حالا که در واقع این شکلی میگه این خانومه که تو خیلی ازش تعریف میکنی و تو اون جلسه هم که میگی جلسه چیزی نبوده یا اون سرمایه‌گذاری خوبی نبوده، اگر خوبی نبوده یا هر چی که بوده چطوری پس این خانم اونجا درگیر شده بوده؟ through another relationship. یک ارتباط دیگه اونجا وجود So داشت. she got introduced to that person through another میگه اون خانم هم از طریق یکی دیگه معرفی شده بود اونجا. relationship. So and again, I answer to prayer she did. You know, we all laugh about it now. It's an ongoing running joke. Almost every میگه به هر حال خیلی اونجا هم پیچیده بود و این هم از سمت شخص دیگه اومده بود که اونم نمیدونست. خلاصه الان چیزی که همیشه ما راجبش میخندیم و جوک راجبش میگیم نحوه این آشنایی ها و اتفاقاتی که افتاد. به خاطر همین میگه من جذبش کردم چون هیچ سیستمی خاصی اونجا وجود نداشته. But it just happened that way. Gotcha. And it's been a great relationship. She's one of my favorite people now, man. And just the bond when you find some people that are 100% loyal. میگه ارتباط خیلی قوی داره. میگه وقتی آدمی رو پیدا میکنه تو زندگیت که 100% لویال هست، یعنی در واقع وفادار هست. They always got your back. همیشه پشتته. And you know, surround yourself when you're a business owner. Surround yourself with people who. میگه وقتی توی تجارت هستید خودتون رو با افرادی در واقع دور و برتون افرادی رو جمع بکنید که they are you. Well, this is your responsibility as a business. میگه و این در واقع یه تیکه دیگه داره به حرفش اضافه میکنه. میگه و این مسئولیت تو هست به عنوان یک صاحب بیزنس، صاحب تجارت، یک مدیر، یک لیدر، یک کارآفرین که business owner. As a business owner, your responsibility is to create an environment where people don't feel like they're your employees. میگه تو باید به عنوان صاحب تجارت اونجا جوری یه فضایی رو ایجاد کنی تو شرکتت که افرادی که اونجا دارن کار میکنن در قالب یک تیم حس نکنن که برای تو کار میکنن یا کارمند تو هستن. Because no employee will work as hard for the company as they will if they feel like they're part of the company. بخاطر اینکه هیچ کارمندی هیچ زمانی برای شرکتش و برای مثلا صاحب شرکت اونقدر جدی کار نخواهد کرد در مقایسه با اینکه فکر کنه خودش بخش از این شرکته. So everything I do, I set up some type of profit sharing. من هر بیزنسی که انجام میدم اون وسط یه دونه استخر تقسیم سود میسازم که افراد جدا از حالا اگر درآمد مثلا به عنوان حقوق دارن جدا از اون تو سود کلی هم درصد داشته باشه. Where people can eat from the profits because I don't want to be taking a vacation to, you know, somewhere best place in the world and they going to Savannah, you know. میگه برای اینکه من نمیخوام آدمی باشم که مثلا زمانی که خدمتتون عرض کنم میرم سفر مثلا برم به بهترین جای دنیا تعطیلاتم رو، ولی مثلا کارمندام یا کسانی که با هم کار میکنیم برن مثلا سوانا، حالا یه جایی مثلا که خیلی هم حرفه‌ای نیست از لحاظ مثلا خوشگذرونی. Nothing wrong with Savannah, it's a great place. میگه سوانا جای خوبیه ها، یعنی چیز نشه سوء تفاهم نشه، ولی but it's a little different than the Maldives, you know. ولی متفاوت است با مالدیو. So I don't want to create an environment where you know, people are looking at me or looking up to me all the time. میگه من نمیخوام فضایی ایجاد کنم که افراد همیشه مثلا کلشون رو بگیرن بالا نگاه به من کنن. Where there's and I'm not trying to help them up. و این در واقع اون آدمه من نباشم که دستشون رو بگیرم. من نمیخوام این باشه. The environment, when you create that type of environment, you start to create an army within the company. وقتی تو فضایی رو ایجاد میکنی مثل فضایی که من ایجاد میکنم و در واقع افراد خودشون رو بخشی از این شرکت میدونن، نه اینکه رابطه کارمندی و اینها اونجا برقراره، اون موقع است که تو یک ارتش داخل این شرکت تشکیل دادی. People that are relentless, they don't stop working. افرادی که به هیچ وجه رحم نمیکنن و فقط کار میکنن و به هیچ وجه کار رو رها نمیکنن. It's just like me. People say, well, how many hours a day do you work? مثل خودم افراد از من میپرسن که تو روزی چند ساعت کار میکنی؟ As many as it takes. من هر میزان زمانی که نیاز داشته باشه کار انجام میدم. When do you go on vacation? I don't know what vacation is. به من میگن که خب تو کی میری پس تفریحات و تعطیلات و اینا؟ من بهشون میگم که من نمیدونم تفریحات و تعطیلات چی هست اصلا. Just decide to go do business on the beach. من تصمیم میگیرم که برم بیزینسم رو توی سواحل قشنگ مثلا دنیا انجام بدم. اوکی افراد اینو تعطیلات میبینن، ولی
من فقط تصمیم گرفتم که بیزنسم اونجا انجام بدم. Because as long as I have my phone and computer, I'll be in reach but out of touch. به خاطر اینکه مادامی که من گوشیم پیشمه و لپتاپم پیشمه و توی بیچ نشستم، توی ساحل نشستم لذت ببرم، خب من قابل دسترس هستم. کسی نمیتونه دست به من بزنه. I'm at a touch. I'm not in touch. کسی نمیتونه منو ببینه یا بیاد پیشم یا من برم پیشش. یک استعاره از این که ولی میتونه با من تماس بگیره. یعنی من هنوز میتونم کارم رو داشته باشم و بیزنسم رو داشته باشم. You can't touch me, but I'm in reach. Sure. It's just like a bandit, you know, analogy I gave this past weekend. I was in Mexico. It's like you're building a business. You got to treat that business like a baby. میگه که تو همین جریان چند وقت تو مکزیکو بودیم، یه سری برنامه‌ای داشتیم و اینجا اونجا هم صحبت شد. زمانی که شما یک بیزنسی داری، تو باید این بیزنس رو مثل یه بچه کوچیک، مثل نوزاد باش. چجوری با اون برخورد با اون چه شکلیه؟ بیزنس هم مثل اونه. You know, you wouldn't leave the baby no matter. شما هیچ وقت بچه رو رها نمی‌کنید، ترکش نمی‌کنید، ولش نمی‌کنید به حال خودش. What? Right. Exactly. You know, even if you don't like the baby that day, the baby don't stop crying. ممکنه حتی اون روز اون بچه خیلی رو مختون باشه ولی باز هم تحت شرایط شما اون بچه رو رهاش نمی‌کنید به حال خودش. And you know, this and that, you're not going to leave the baby alone and just say the heck with it. You're going to take. هیچ وقت نمیگید که ولش کن، مثلا گور باباش بچه رو هیچ وقت این کار نمی‌کنید. مهم نیست چقدر مختون باشه، چقدر اذیتتون کرده باشه، اون روز فقط گریه کرده باشه. بیزنس هم همین. The baby, you're going to teach the baby, you're going to cultivate the relationship with the baby, make sure that baby is taken care of. شما مدام ارتباطتون رو با بچه قوی‌تر می‌کنید، حواستون جمع می‌کنید که اوکی باشه، غذا بهش میدید، آب بهش میدید، حواستون رو بهش جمع می‌کنید. That's the same way we got to do with our businesses. این دقیقاً کاری که شما باید با تجارتتون هم انجام بدید. And you want to attract people around you that's going to take care of that baby. و شما افراد رو دور و برتون جمع می‌کنید که از اون بچه‌ای که دارم صحبتش می‌کنم مراقبت کنن. They're going to defend you. They'll have your back. اونها از تو مراقبت می‌کنن، اونها پشت تو They'll go to war. اونها به جنگ خواهند رفت با تو. They won't let other people take advantage of you. They're looking out نمیذارن آدم‌ها از تو سوء استفاده کنن. for snakes in the grass. All these different things you need, especially the bigger your business gets or the larger خصوصا وقتی که شرکت بزرگتر میشه اینا مهمتر. your business grows. I need to know how we started this. Which one did you start first, the hedge fund or the venture capital? میخوام بدونم که اول تو هج فاند شروع کردی یا ونچر کپیتال رو؟ و آقای مایک پاسخ دادن که هج فاند. Hedge fund. Yeah. Start a hedge fund. Start a hedge fund. How did you start a hedge fund, and what were you doing when you started this? میگه چجوری استارتش کردی و اون موقع مشغول چه کاری بودی وقتی استارت زدی هج فاند رو؟ هج فاند یعنی یک صندوق سرمایه‌گذاری. I was still doing network marketing. من هنوز مشغول نتورک بودم. Really? Still doing network marketing. After Bitcoin? Well, I'm بهش میگه که این بعد از قضیه بیت کوین، حالا بعضی چیزا رو شما نیاز از من بگم. داستان بیت کوین آقای مایک سیمز داستان خیلی قشنگه و انگار که همه میدونن، یعنی که از اتفاقات مهمه که ایشون پول خیلی خوبی اونجا در آورده و اینجا دوباره اشاره میکنه، میگه این قبل از بیت کوین جریان بیت کوینت بود یا بعد از جریان بیت کوینت؟ getting into the Bitcoin. I need to be a part. میگه من باید بفهمم این جریان بیت کوین یه بار بشنوم. I need to figure out this Bitcoin story because I've been dying to ask you. یه جورایی چجوری بگم I've been dying to ask you، یعنی مردم که اینو ازت بپرسم، یعنی خیلی میخوام ازت بپرسم. Okay, so it was during you were doing network marketing. Doing network marketing. ببین دوران نتورک تو داشتی، هنوز مشغول نتورک بودی زمانی که هج فاند رو شروع کردی. And I started investing in Bitcoin too. The last few years I was in network marketing as well. میگه و بحث بیت کوین رو هم تو چند سال آخری که تو نتورک بودم استارت زدم. So take me back to your first Bitcoin experience, like how you learned about it. میگه اولین تجربه بیت کوین تو برام بگو لطفاً. Again, my friend had been calling me, talking to me about it. Finally, I said, okay, everybody has a pain point. میگه داستان اینجوری شروع شد. یکی از دوستای من بود که همش رو مخ من بود، یعنی حالا این شکلی همش به من میگه بابا بیا تو بیت کوین، بیا تو بیت کوین بخر. میگه من اعتنا نمی‌کردم و اینجا میگه که هر کسی یک نقطه درد داره، یک آستانه درد داره. Right? Where you're looking at something for so long that when the numbers start to get so big, it starts to get painful. میگه وقتی که مثلا یه پروژه بوده تو سرمایه‌گذاری نکردی و اعداد هی بزرگتر شده و الان میگه اذیت میشی وقتی میشنوی اخبارو. And you're mad at yourself for not taking a look earlier. و تو از خود عصبانی که میگه ای کاش زودتر منم قاطی ماجرا شده بودم. میگه یه نقطه‌ای هست و نقطه دردناکیه. I reached my pain point.
میگه من به اون نقطه دردناک رسیدم. And that pain point was $100 million. میگه و اون نقطه دردناک 100 میلیون دلار ارزشش بود. That's a serious pain point. میگه این یک نقطه جدی از درد هست. And I'm like, okay, let's take a closer look at this thing. میگه من با خودم اونجا گفتم که اوکی یه نگاه جدی‌تری به این قضیه بیت کوین بذار بندازم. And I I bought say my pain point was 100 million, meaning you wanted to get to 100 million? No. میگه وقتی میگی نقطه درد 100 میلیون دلار منظور اینه که تو می‌خواستی به 100 میلیون دلار برسی. Oh, he had 100 million. میگه نه اون آدم حالا تو اون لحظه 100 میلیون دلار داشت. He had $100 million worth of cryptocurrency. 100 میلیون دلار بیت کوین و کریپتوکارنسی داشت تو اون لحظه. یعنی اون از زمانی که شروع کرده بود به 100 میلیون دلار رسیده بود سرمایه‌اش و من اینجا نقطه درد من بود. گفتم چرا من زودتر وارد قضیه نشدم؟ داستان انگار جدیه. And you know, that was painful because I remember when he started telling me to buy it. میگه و این خیلی دردناک بود به خاطر اینکه زمانی که اون به من گفت تو هم بیا یادم من. And I didn't buy it. Where was he و من نخریدم اون زمان. when he started telling you to buy it? Probably $200. میگه کی به تو گفت تو بیا بیت کوین بخر؟ میگه حدود بیت کوین $200. $300. $200 $300 بود بیت کوین. این شروع کرد به من گفتن که آقا بیا بخر بیا بخر. So I bought my first Bitcoin March 1st, 2017. میگه اولین بیت کوینمو من مارچ 2017 خریدم. It was it was fluctuating between 880 and 980, somewhere around there. میگه بین 800 900 دلار بود عدد بیت کوین قیمتش. Yeah, somewhere in between there. 880, 980, $880, $880 $880 تا $980. Bought my first Bitcoin. Loaded up pretty nice. میگه خوب اکانتمو پر کردم از بیت کوین. Actually, my first investment was 10 grand. البته میگه اولین باری که خرید زدم $10,000 خرید زدم. Into it. And then I started to become obsessed with it a little bit. و بعدش یه جوری دیوونه‌اش شدم. در واقع حسابی گیر کردم توش، یعنی هر روز پیگیر شدم. And start watching it every night because crypto is like it's addictive. به خاطر اینکه دنیای کریپتو اجرایی در واقع تو رو معتاد میکنه. Because when you start watching the charts and learning how to trade and all these different وقتی که شروع میکنی به چارتا نگاه کردن و گراف رو بالا پایینش رو دیدن و معامله کردن. things, and I started doing that and started investing a little bit more. شروع کردم به سرمایه‌گذاری بیشتر. As I started to see what happened, and I remember we had a down 2 weeks, and then و ما توی 2 هفته‌ای که عدد اومده بود پایین. and you know, I had to remind myself this is when you buy. من مجبور بودم یا اون لحظه به خودم یادآوری کردم که ببین الان عدد اومده پایین، الان وقت سرمایه گذاریه. You don't get down in the dumps, you know, you got a long-term strategy. به خاطر اینکه تو یک استراتژی طولانی مدت داری، الان وقتشه که شروع کنی به خرید. This is when you buy, so I bought more. So between March 1st of 2017 بنابراین بین مارچ 2017 to December 31st of تا دسامبر 2017 I invested about $500,000 of من $500,000 توی اینا سرمایه گذاری کردم. my own money into the crypto market. از پول شخصی خودم توی دنیای کریپتو سرمایه گذاری کردم. That $500,000 turned into a lot of money. اون $500,000 به پول خیلی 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 زیادی تبدیل شد که حالا در ادامه ماجرا اشاره میکنه چقدر. Hold on. A lot of money. That year you put $500,000 in Bitcoin. تو در واقع مارچ 2017 تا حالا دسامبر $500,000 میه وسط تو کریپتو و بیت کوین و اینا. At 800 different crypto. In different crypto. Yeah. But Bitcoin specifically was like less than $900. Correct. و میگه که بیت کوین تو اون زمان کمتر از $900 بود. درسته؟ میگه بله. But then that year it had that run. میگه ولی اون سال اوج بیت کوین بود اگه یاد باشه. Toward the end of the year and it was major. بنابراین آخر سال سود فوق العاده بالایی بود. Toward the end of the year 2017. Correct. End of 2017. And it shot up to where? 20,000. میگه خب عدد بیت کوین به چی رسید اون سال؟ میگه حدود 20,000 تا. What? Yeah. 20,000. And so then now here's the thing. It was not all Bitcoin. میگه و نکته که باید بگم اینه که فقط هم بیت کوین نبود اونجا. Because you've heard me say this many times now, attraction. میگه همیشه دیدی من صحبت از اترکشن میکنم، صحبت از جذب میکنم، قانون جذب. The goal is billionaire. I said that, I tell everybody that.
میگه هدف من میلیاردر شدنه. به همه میگم. You don't know exactly how it's going to happen. تو نمیدونی چه شکلی این اتفاق خواهد افتاد برات. But when you state a goal, you have it written down. ولی وقتی به هدفت میچسبی و اونو جایی نوشتیش، You start to attract the right people into your تو شروع میکنی به جذب آدمای درستی که قراره تو این قضیه تو رو کمک کنن. life to create to that kind of pushes you along that path, right? اونها تو رو هول میدن تو اون مسیر که تو برسی به هدف. Right? So I was attracted through my friend who got me into crypto. من به وسیله دوستم جذب شدم تو دنیای کریپتو. To a group of guys. و از طریق اون به یک تیم دیگه جذب شدم. That were heavy hitters in crypto. اونها آدمای خیلی خفنی تو زمینه کریپتو بودن. And back then the ICOs were very very popular. اون زمان ICO ها خیلی معروف بود. ICO ها زمانی است که یک کوینی، یک کریپتوی میاد و توی فاز اولیه‌اش هست، فازی که لانچ میکنه و افراد میتونن خرید بکنن. Still popular now, but back then it was a wild west. So there's ICO when it first hits the market. Initial coin offering. اسمش از Initial Coin Offer. ICO یعنی فاز اولیه ارائه یک کوین. Coin offering, which is like when a company goes public. IPO. وقتی یک شرکتی میره و پابلیک میشه. Yes, gotcha. But then there's the pre-sale. میگه ولی یه چیزی قبل از اون هست به نام پری سیل، یعنی پیش فروش. The pre-sale before the ICO. پری سیل ها یا پیش فروش ها قبل از حتی ICO ها هستند. So we would get in the pre-sale. ما وقتی می‌خواستیم یک ارزی رو بگیریم تو دنیای ارز توی پیش فروش وارد قضیه می‌شدیم. So you know the guy or the lady that's putting together a coin? These guys, I didn't know anybody. میگه تو اون آدمی که مثلا یک کوین رو می‌خواست شروع کنه رو میشناختی؟ میگه نه من هیچ کسی نمیشناختم. این گروه میشناختشون. Guys knew him. And they just said, Mike, follow us. We like you. و اونا من گفتن مایک دنبال ما بیا، ما دوستت داریم. We're attracted to you. ما جذب شدیم به سمت تو. You're in our group now. ما توی گروهیم الان. We know you're serious about this. ما میدونیم تو جدی هستی تو این قضیه. Likeable guy. We know you're. تو آدمی هستی که دوست داشتنی هستی. We've heard about your success in network. ما از موفقیت‌های تو نتورک مارکتینگ شنیدیم، تو رو استیج دیدیم. Marketing, man, we saw you on stage or with Les Brown or something, some kind of ما تو رو با لس براون رو استیج دیدیم. personal growth seminar. Man, we like you. سمینارهای رشد شخصی دیدیم. میتونم ما دوست داریم. And I like y'all too. Y'all know. منم گفتم خب منم شما رو دوست دارم. Something I don't know. Just let me in the group. What I got to do to qualify? به من بگید که من چیکار بکنم که منم در واقع کوالیفای بشم اینجا. And then they say, hey man, just listen, just follow the plays. و اونا از من خواستن که من فقط دنبالشون کنم. And then so there were pre-sales where we would get in at 3 cents. پری سیل هایی بود، پیش فروش هایی بود که ما با 3 سنت مثلا یک کوین رو می‌خریدیم. Just for an example, 3 cents. The ICO would be 10 cents. ولی زمانی که ICO یا همون فاز اولیه فروش پابلیک میشد با 10 سنت شروع میشد. فکر کن ما 3 سنت خریده بودیم ولی ICO با 10 سنت لانچ میشد. We already won. And then ما سود زیادی میکردیم. it hit the market, it drive up to 20 cents. That's و وقتی که توی مارکت در واقع یکم جا میافتاد 20 سنت میشد مثلا. why you would see coins hit the market, they shoot up after ice when they hit the market, then you see a dip, that dip was us selling. میگه برای همین وقتی که شما بعد از کوینا رو میدیدی که شروع میشد شوت میشد به سمت هوا، قیمتش میرفت بالا و بعد یهویی میریخت. اون جایی که میریخت دقیقاً جایی بود که ما میفروختیم. We were taking major profits. ما اونجا سودهای خیلی جدی رو میگرفتیم. And bro, we did that so many times. میگه و bro we did that so many times. میگه و ما این کار رو خیلی تکرار کردیم. میگه که بزرگترین سودی که تو این قضیه کردی رو بهم بگو. Like where you got it super early, like pre-ICO. Oh man. Is the coin still around? میگه اون کوینی که گرفتید هنوز هست توی دنیا توی بازار؟ It is. One of them still is. I'll tell you the biggest hit. میگه که آره هست. میگه ولی بعد یکی از اون بزرگترینا رو میگم. One of the, besides Bitcoin, جدا از بیت کوین. Ripple. Ripple. I got in Ripple and it was not even ICO then. It was just kind of early. میگه هنوز ICO نبود. هنوز ریپل ارائه نشده بود تو دنیا. ما وارد شدیم. I think I got in Ripple at 6 cents. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم 6 سنت من ریپل رو خریدم. And then that run, I think it took it to $3.20. و عدد به $3.20 رسید.
And I had millions. و من 1 میلیون ریپل داشتم. Yeah. Whoa! Yeah. Whoa! Yeah. Did you say millions? Yeah. In Ripple? Yeah, I had millions in Ripple. 3 cents. My first buy at Ripple was $1 million Ripple. میگه اولین خرید من توی ریپل 1 میلیون ریپل بود. All right, look, I know you're enjoying the episode, but I got to tell you, finally, you asked for it, and we created a Patreon, okay? We created اینجا تبلیغات خودش هست. من ترجمه نمی‌کنم. an inner circle. We have amazing stories, amazing information, how-tos from the episodes. The only thing we're missing is a community. So it's about that time. We put together a Patreon, we put together a community because we have to have conversation around the information. So even this podcast we're listening to right now, there needs to be conversation. I want to hear what you got. I want to hear what you got. Like, let's throw some stuff back and forth. And because we're like-minded, we're all going in the same direction. When we connect in a community, we can connect on other stuff outside the community because we're building real relationships. Okay, so check out the Patreon. We got 3 tiers. I don't care what tier you join. The support is appreciated. Okay, thank you so much. Now back to the episode. $1 million Ripple or $1 million in Ripple? میگه که 1 میلیون ریپل گرفتی یا 1 میلیون دلار ریپل گرفتی؟ $1 million in Ripple. Excuse me. Yeah. No, I didn't invest in me. I bought $1 million Ripple. How many? من 1 میلیون ریپل گرفتم. How much was that? I can't remember. It's 6 دقیقاً چقدر دادی؟ میگه یادم نمیاد ولی تقسیم کن خودت. 6 سنت هر ریپل رو گرفتم. cents into I can't remember how much money it was. But I wanted $1 million Ripple because everybody kept saying, "Hey, Ripple is a big one." Because of what they were doing with the banks, all that kind of stuff. ولی خب به خاطر اینکه ریپل یه سری چیزای در واقع با بانک‌ها سری خدمات بانکی توش بود و اینها همه به من گفتن ریپل خیلی خوب میشه. حالا تو اون جمعی که بودیم من گفتم من 1 میلیون ریپل می‌خوام. $3.20 somewhere around there. I sold around 310. میگه من روی $3.10 فروختم. 1 میلیون ریپل رو 6 سنت خریدم. روی $3.10 هر کدومش فروختم. Somewhere. I sold it all. That would be 3 million. But you had to put in significantly less than that. میگه در واقع تو 3 میلیون دلار گرفتی ولی عددی که گذاشتی خیلی کم بود، حتی کمتر از $3,000. Significantly less. به شکل قابل توجهی کمتر است. یعنی عدد سودم. Significantly less. That's like $100,000 or something like that, or not even that. It's like crazy. It wasn't even that much. Yeah. حتی $3,000 هم نشد. It wasn't even that much. It wasn't even that much. And then sold out and then do you still do this? میگه هنوزم از این کارا میکنی؟ Not to that because crypto, be honest, it frustrates me now. میگه خب دیگه مثل قبل نیست و یه جورایی حوصله‌مو سر میبره، صادقانه بگم. Because in forex or the stock market there are some fundamentals and میگه توی فورکس و توی بازار سهام یه سری فاندامنتال ها هست، اصول بنیادین هست. Some things that you can kind of, see and they kind of happen that way. که تو میتونی اونا رو ببینی و اینا اتفاقاتی که میفته بعدش، چیزی که دیدی اتفاق میفته، یعنی میتونی پیشخونی کنی. Crypto, there's the fundamentals, but then there's the FUD. The other factors. The FUD, the fear, uncertainty and doubt that میگه که توی بازار کریپتو مسئله‌ای که هست فاندامنتال وجود داره ولی بازار اونقدر بزرگ نیست و اونجا ترس و اتفاقاتی که قاطی ماجرا میشه، بازی‌هایی که میکنن اونا هم هست. People put into the market because the market's so small. مارکت خیلی کوچیکه توی دنیای کریپتو. I think it may be $1 trillion now. شاید حتی $1 تریلیون مثلا. A little over $1 trillion market, but it's still small compared to the other markets. و این به نسبت مارکت‌های دیگه کوچیکه. So it's easily manipulated. همین میشه راحت باش بازی کرد و یه جورایی manipulate یعنی دستکاریش کردن. The Chinese government can put out some bad news. دولت چین یه خبر بد میده بیرون. Boom, the price of Bitcoin drops. و بوم، قیمت بیت کوین میاد پایین. And then the altcoins follow Bitcoin. و خب بعد آلت کوین ها هم دنبال رو بیت کوین هم. So when people ask me advice on crypto now, I don't give it to them. وقتی افراد از من در واقع پیشنهاد یا سفارش در رابطه با دنیای کریپتو میپرسن که مثلا چیکار بکنم و اینا، من دیگه بهشون پیشنهادی نمیدم. And I say no, I'm not gonna give you advice. I don't give it to them because 70% of the time I haven't been right.
میگه به خاطر اینکه 70% مواقع من درست فکر نمی‌کردم، یعنی اشتباه میکردم. Just being honest, 70% باهاتون صادقم. because I though. can't early on, but here's what I tell people. It میگه از همون ابتدا هم همینطور، ولی نکته اینه wasn't even not being right. I was in the right place. من خودم درست مثلا پیش بینی نمی‌کردم تو این جریانا. من جای درستی بودم که این همه سود کردم. The right time with the right people. من در زمان درست با آدمای درست بودم. I didn't have to be right. من نیازی نبود که خودم درست باشم، یعنی من درست فکر کنم یا من درست پیش بینی کنم. من این نیاز نبود. من جای درست، زمان درست با آدم درست بودم. به حرف اونا گوش دادم و این شکلی شد. Right place, right time, right people. Right place, right time, right people. زمان درست، مکان درست، آدم درست. I learned a lot. من خیلی یاد گرفتم تو این بازی. But that run to 50 million, you know, from half a million to $50 million. میگه ولی اون مسیر من از $500,000 که شروع کردم به $50 million، اینجا عددشو میگه. In crypto assets. توی دنیای کریپتو. That run was 10%, maybe it probably increased to 20% knowledge. The rest of it was timing and relationships. تا 20% رو میتونم اطلاعات خودم رو بیارم وسط. 10 تا 20%. ولی 80% آدمای درستی که اون زمان دور و بر من بودن، جای درستی که بودم و در زمان درست اقداماتی که انجام شدم. From $500,000 to $50 million. Yeah. میگه دقیقه صبر کن ببینم از $500,000 به $50 million. In what time period? و تو چه بازه زمانی؟ From December 31st. از excuse me, March 1st to 1 مارچ 2017 December 31st. تا دسامبر 2017. یعنی شما توی بازه 9 ماهه $500,000 رو 100 برابر کرده تا $50 million. Yeah. That's yeah. What? Now here's where the fun begins. Oh. میگه بذار حالا ادامه‌شو براتون میگم. Man. Because there was a correction. میگه یک اصلاح اتفاق افتاد بعدش. Okay. Bitcoin started to cascade. I can't remember what happened. میگه بیت کوین ماجراش شروع شد و یه جورایی قیمتش شکست. First of all, it was too high in the first place. There was no reason Bitcoin should have been 20 grand. It got there because the people with the experience was telling. میگه اولا بگم که زمانی که من به $50 million رسیدم باید بگم که من در واقع شرایط بازار یه کوچولو اصلا بالای چیزی بود که باید می بود. 20,000 تا عدد بالایی واسه بیت کوین بود و دلیلش هم میگم بهتون چه اتفاقی افتاده بود. People with the money what to do. به خاطر اینکه آدمایی که میفهمیدن، آدمایی که بازار رو میشناختن، تجربه داشتن، به آدمایی که نمیشناختن به اونها میگفتن چیکار کنن. And the people with the money kept buying. و آدمایی که صاحب پول بودن شروع کردن خریدن. Buying, drove the price up. و قیمت رو بردن بالا. And then the people with experience said, "Hey, it's time for me to take profits right now." و آدمایی که میفهمیدن بازار رو و تجربه داشتن گفتن خب الان وقتشه ما سودمون رو بگیریم. شروع کردن به فروختن و سودشون رو گرفتن و اتفاقی که افتاد اون آدمایی که نمیدونستن، تجربه نداشتن و در واقع فقط گوش داده بودن در واقع ضرر کردن. From all in investing, you know, nobody take this wrong. We call it dumb money. میگه که سوء تفاهم نشه برات، ولی توی دنیای سرمایه‌گذاری ما به این میگیم dumb money، یعنی پول احمق. The dumb money is entering the market. و میگن که پول دام، پول احمق، پول احمق، حالا از جانب آدمایی که شناخت ندارن، در واقع احمق نه به معنایی که ما تو فارسی استفاده می‌کنیم یه جوری بار منفی بالایی داره، ولی تو این صحبت‌ها نه. پولی که پشتش تجربه آگاهی نیست. ما میفهمیم زمانی که این داره وارد مارکت میشه و در واقع این پول شروع کرده بود وارد مارکت شدن و تو دنیای سرمایه‌گذاری زمانی که پول دام، پول بدون آگاهی وارد مارکت میشه ما میفهمیم. And we're going to take the dumb money. و آدمایی که تجربه دارن اون پول رو میگیرن. That's I've got some dumb money, bro. I ain't gonna lie. If you tell me something right now, I'll be like, yo. میگه و این در واقع دنیای سرمایه‌گذاریه. دیوید میگه که ببین من یکم پول احمقانه دارم الان، تو فقط بگو من بذارم. Am I right, Joe? I wouldn't do you like that. But میگه من آدم این کار نیستم، من با تو این کار نمی‌کنم. I wouldn't do anybody like that. من به هیچ کس این کارو نمی‌کنم. You know, it's been done to me. ولی سر من آوردن این کارو. No. So but I try to give people advice based upon the education I have.
میگه من با آدما سفارش میدم، توصیه میکنم با توجه به اطلاعاتی که دارم. And I'll tell them where my areas of education are limited. و من بهشون میگم که کجا تو چه در واقع مناطقی آموزشی که من دارم، اطلاعاتی که من دارم محدوده. من بدون هیچ گونه رو درواسی میگم. میگه این 6-7 ماه خفنی بوده تو زندگی. میگه بذار یه نکته دیگه فقط اضافه کنم. It started to go backwards. میگه شروع شد ما تو $50 میلیون همه چیز شروع کرد به عقب رفتن، یعنی ارزش اومد پایین. And we started selling off. And ما شروع کردیم به فروختن. Sold, 20-25 mil, so it was good. یه نزدیک $25 میلیون فروختیم. 25 mil, we lost it. و بقیه اون $25 میلیون ما از دست دادیم، یعنی $50 میلیون شد $25 میلیون. So you just took out the 20-25 mil. We started selling. And then we that was profit, still great profit. میگه آره ما $25 میلیون در واقع تونستیم پول نقد کنیم و باز هم این سود خیلی خوبی بود. You never. I had to learn this from one of my mentors. میگه از یکی از منتورهام من اینو یاد گرفتم که never be upset about. There's no such thing as a bad profit. No such thing. Yeah. Because sometimes you're like, man, if I'd have sold it all and then that, he's like, Mike, $500,000 to 25, come on now. It's not even. در واقع میگه که وقتی که سود بدی میکنی، یه چیزی میگه در واقع از منتوراش بهش یاد داده که اوکی 50 میلیون بود، همش قصه مثلا آدم ممکنه بخوره که اوکی 50 میلیون اگر فروخته بودم نقدش کرده بودم الان. میگه تو 25 میلیون ما در واقع نقد شد برامون $25 میلیون، باز هم سود فوق العاده ایه و این در واقع از درسایی که من اینجا یاد گرفتم. Moving forward, like to today, you still got some of those coins. Oh yeah. Now I mean it's on another level now. میگه و الان وضعیت توی دنیای کریپتو چیه؟ میگه الان توی یک لول کاملا متفاوته، به این معنی که الان خیلی خیلی سنگین‌تر و قوی‌تر از قبل در واقع وسط هستم.